سلام دوستای عزیزم، امیدوارم پر انرژی و شاد باشید و از تماشای ویدیو لذت ببرید. امروز به جنوب تهران اومدیم و میخوایم توی یه بازار معروف قدم بزنیم. اینجا بازار شوش تهرانه که یکی از معروفترین بازارهای ایران محسوب میشه. بازار شوش مرکز فروش انواع ظروف آشپزخونه و لوازم خونگی، البته در گذشته فقط به ظروف کریستالی و بلور اختصاص داشته و به بازار بلور فروشا معروف بوده. تنوع محصولات تو این بازار به شدت بالاست و هر فردی با هر سلیقه‌ای میتونه کالای مورد نظر خودشو خریداری کنه. بخش زیادی از کالاها هم تولید ایران محسوب میشه که قیمت‌های خیلی خوبی داره. خیلی از افراد هم برای خرید عمده به این بازار میان و به خاطر قیمت‌های خوبی که کالاها دارن بین مردم بسیار معروفه. پاساژها و مرکز خریدای زیادی توی بازار شوش قرار داره که اونها هم شرایط ویژه‌ای برای فروش دارن. محصولات برندهای معروفی مثل LG، بوش، زیمنس، تفال، لومینارک، پارس اوپال، چینی زرین، چینی توس و لیمون رو میتونید با قیمتهای خیلی خوب تو این بازار خریداری کنید. دوستان عزیزم، مشخصات و لینک آدرس بازار شوش رو توی توضیحات ویدیو براتون قرار دادم. اگه با خودروی شخصی هم به بازار برید، تعدادی پارکینگ عمومی تو خیابون‌های اطراف بازار قرار داره که میتونید از اونها استفاده کنید.
تاکسی بیا سواری ماشین دربست ایرانی نداره نه با فرانسه هست اینجا پارچه با فرانسه هست بقیه همه از چینه بچه‌ها یکیتون بیاید به انتخاب اگه به تهران سفر کردید توصیه میکنم حتما به این بازار قدیمی و بزرگ بیاید و از خریدتون لذت ببرید. اگر سوالی در مورد ویدیو دارید تو قسمت کامنت ها از من بپرسید و لطفاً برای حمایت از من ویدیو رو لایک و چنل رو سابسکرایب کنید. ویدیوهای زیادی توی پیج قرار داره که میتونه راهنمای خوبی برای سفرهاتون به ایران و تهران باشه. اوکیه؟
کیفیت